سلام به تاجیکستان. بچه ها چطورین؟ امروز اومدیم با یه موزیک خیلی خیلی اه، خفن. یعنی عالی. آره، ولی خب اون تو اسم خواننده استاد بزرگ ما نمیدونیم، چون اینجا با خط نوشتاری تاجیک نوشته شده. ما نمیتونیم اسمشو ببینیم، میتونیم ببینیم و نمیتونیم متوجه بشیم اسمش. و اون رفیقی که تو کامنت اسمشو لینکو فرستاد اسمشو ننوشته بود، واسه همین بچه‌ها به ما میگن که اسمش. ما اولین بار داریم ریاکشن میریم به این استاد بزرگوار، ولی معلومه که یه استادیه که خیلی قدیمی کار، مثل دلیر نظر و مثل عمر افشار، مثل خیلی از آرتیست‌های بزرگ تاجیکستان. و خیلی هم من تو کامنت داشتم دیدم اینجوری قطره اشک ایموجی که میذاشتم، معلومه خیلی احساسی باید باشه. و واسه اولین بار داریم ریاکشن میریم ببینیم که چجوریه دیگه. بریم. لایک، کامنت، سابسکرایب، یادتون نره. محبت، اینا که امیر حسین گفت همه میشه محبت. 100%. با درود به همه شما خوبان تاجیکستان. امیدوارم خوش و خرم باشید. شوریده حال نام غزلی است که میخورم از شما. گفتم به این دلم وفا میکنی، جفا کردی، مرا در غربت تنهاییم رها کردی. در این سینه پر دردم بجز مهر تو نبود، دیوانه روی تو را ز کویت جدا کردی. گفتم شب تیره سحر شود به یاد تو، شوری دیگر بر این کاشانه بپا کردی. ماندم در این نیستان غم به یاد تو، آری دل عاشقم را تو نینوا کردی. مجنونم به کویت با این دل دیوانم، تو لیلای منی با مجنونت چها کردی. گفتم تا کی سوزم در فراق روی تو، گفتم تا کی سوزم در فراق روی تو. آمدی مرا با نگاهت آشنا کردی. گفتم با شوریده دل حالم چه می کنی آخر، گفتی صبور باش برای دلم دعا کردی. شیدا اگر شکسته شد به راه کوی تو، تنها تو آمدی به این دلم وفا کردی. بریم سراغ ویدیو. بریم به پیش. من کپ کردم. بزن بریم ببینم بابا. از اول بزنیم. مگه شنیدی؟ دیگه من عمری دارم شعر میگم دیگه، اونه که من داره میگه بعدی باید چشماشو دقت کن ببین تو چشماش تو یه تحریر میزنی اونو تموم نمی‌کنی. بعضی از خواننده هستن یه تحریر میزنن توی تحریر یه تحریر دیگه میزنن، دقیقا اینجاش.
ویدیویی که داریم میبینیم، ببین دیگه کیفیتشو ببین، خیلی از قدیمی باشه. من نمیدونم واسه چند سال پیشه، ولی فقط زیباست. آره واسه ببینم اینجا زده چند سالی پیشه نزده، ولی ببینم تاریخ آپلود ویدیو کیه. آره واسه من بردارم کنم. حالا مهم نیست، ولی خب هرچی هست من احساس میکنم از ابتدای زندگی تا همین لحظه که داریم میشنویم این کار آهنگ بوده، یعنی زاده شده برای خوانندگی در این مارکه نوشته کورگ، فکر کنم اون حرف آخرش ندیدم. این مارکیه که فکر کنم خیلی معروفه. من مثلا هر خواننده ای که دارم میبینم اینجوری دارن میزنن با اون کامنتاری که دیدم فکر کردم که واسه حالا مادر پدر واسه یه چیزیه که حالا عشق، ولی الان که دارم دقت میکنم واسه خودشه که نالان شدم حالا تنها شدم اینا، واسه خودشه. اشکه چیزه پر سوزه اصلا. خوندن ترانه عشقه. یاد چی رو افسر شادی که میخون گریه میگه هر کی که اشکش در میاد دلش پره. دلت پره. میدونستم توی ریاکشن های قبلی هم
اتفاقا میفته و وقتی که این اتفاق میفته یعنی دل طرف چقدر پره که با یه آهنگ مثال اشکش در میاد و این اشک نشونه چیه؟ نشونه خالصیه و حقیقیه. خیلی خوب این که اشتراک میذاریم حس همدیگر رو، هم خنده و هم. ولی چه اینت سارا چی هست؟ هیچی ولش کن، الان لذت ببر فقط. تموم شد. همین تموم شد که 4 دقیقه خورده ای بود. 4 دقیقه خورده. که مال داره بود. آره 4 دقیقه خورده ای بود. 4 دقیقه 26 ثانیه فکر کنم. داشتم دقت می‌کردم چرا مثلا یه زن اون گریه کنه ولی گریه نتونست بکنه. واسه این بود که خیلی خوب تمرین کرده بود. گریه‌هاشو کرده بود. اولین بار بودش. نالانم خدایا. یه جوری نالانه. چه جوری بود؟ اشک من در آورد بد بود. نه میخوام تعریف کنی از همه جور. نه عالی بود. از نظر صدا خوب بود، شعر زیبا بود، چه غمناک بود. من بدی تو این ترانه ندیدم. مسلما من از تاجیکستان که ریاکشن میدیم موسیقی بد من تا حالا گوش، یعنی اصلا حتی ریاکشن هم نرفتم، حتی در حد ضعیفم بود. صادقانه دارم میگم، همشون قشنگه. چیزی که از دل، سخنی که از دل برایت لاجرم بر دل نشین. اینجور ترانه ها، آهنگ ها از دل میگن هر چی که از دل به دل میشینه، هرچند قدیمی ولی هر چی باشه. حالا 50 سال پیش باشه. نه بچه‌ها لطفاً که دارین اسم خواننده رو به ما میگین، سراینده دوتا رو میگم، هم خواننده هم سراینده، یه هر دوتاش یه معنی داره. اسم خواننده که دارین میگین، اسم آهنگم به ما بگین اسم آهنگ چی بوده و اینکه بگین واسه چند سال پیش بوده. که ما فقط در این حد میدونیم که یه استاد بزرگواری در گذشته یه همچین خیلی خفن، خیلی عالی و به وجود آورد، عالی بود. یکی از بچه کامنت گذاشته بود که تاجیکستان و ایران هیچ فرقی با هم دیگه، تاجیکستان هیچ فرقی با هم دیگه نمی‌کنه. از نظر فرهنگی، تمدن ما همه یکیم و خیلی کامنت های قشنگی رو میبینم کنار اون کامنت هایی که سلام میرسونم بهت و اول پرسی میکنم ازت و میگن حالا پدر خوبه چطور زنده باشن، کنار اونا میگن که ما یکی هستیم، ما برادریم، فرهنگ ما 300 400 500 سال اصلا 1000 سال دیگه هم اگه بخواد کشورامون اصلا جدا باشه، ولی فرهنگ ما یکی بودیم، یکی بودیم و یکی هستیم، الان هم هستیم، خواهیم بود و من خیلی خوشحال میشم چون دقیقا اینجا اتحاد فارسی زبانه. با حرفی هسته سلامتی. ویدیوی قبلی گفتی عشق، الان میگم سلام، الان میگی سلامتی. نعمتی بسیار بزرگیه که اگه نباشه. آره من احساس کردم یه لحظه اصلا سکوت من این بود که هر حرفی میزنی اصلا سلامتی، پشتش کلی حرفه، نه؟ بله
سلامتی میگه بده، میگه نعمت بسیار بزرگیه که اگه خداوند از آدم بگیره مثل من دچار عارضه میشه. نظرت چیه؟ نظر من اینه که دیگه حالا بعد هر چی هست تو زندگی کرد روش کنار. بله، ولی خب مفهوم سلامت قدرشو بدونی. کنار اومدنه که من میدونم. قدرشو بدونی. خب مرسی که تا اینجای ویدیو همراه ما بودین. ما رو به خدا میسپاریم. زنده باد فارسی زبان و تاجیکستان، ایران، افغانستان. ای برادر. پیش.